داش ما اینجا چی کار میکنیم؟ داش اومدیم برای بقا. پس میریم که بیسمون رو بچینیم. فقط قبلش حتما لایک و ساب و کامنت یادتون نره. دمتون گرم. Let's go. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets die in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. یعنی سر اینکه حس کردیم قراره چوب کم بیاریم، تو راه که داشتیم میومدیم هی چوب پیدا کردیم گذاشتیم پشت ماشین، یعنی صندوق عقب نه صندلی پشت. بعد الان انقدر تو ماشین چوبه که باید یه وانت بگیریم از اونجا تا اینجا بیاره چوبا رو. آقا یکی از آپشنایی که اینجا ما الان داریم، چون تایمی که ما رسیدیم اینجا واسه این که قبلا یادم از یارو می‌خواست با درخت چیزی یکیش بگیره منو بگیر. اینجوری میکرد. حاجی بیرون اومدن پسرا نگاه، واسه این که بخوایم 12 ساعت اونجا بمونیم به اندازه 12 نفر واسه 12 روزشون وسیله آوردیم. داشتم آشپز. تو گفتی بلدی، تو گفتی بلدی این کارو لعنتی. الان اگه خوش رو بگارن نگاه همه الان برنجا رو میریزه میره. خفش تو گفتی این کارو بلدی علی. بابا چی گوه بود و ریخت رو من. بچه ها سطح سوروایول بودن ویدیو رو میبینید و اینکه علی موقع آوردن برنج یه شاخه رو ورداشته واسه این که آتیش کم نریم پک کرده تو برنج. به نازم آشپز. بیار جلوتر. دوستان میبینید که برنج رو به زیباترین شکل ممکن و همچنین به شانسی ترین شکل ممکن اینجوری در آوردیم. من باورم نمیشه. خیلی خام. آقا اینم کات سریع. کبابمون. آقا اینم نتیجه شد. برنج زرد نیست، این نوره جوری افتاده که زرد دیده میشه. الان فکر میکنیم مثلا 5 متری ما چی هستون بیرون اون تاریخ کفش خیس. تقریبا احساس میکنی که جای امنی هستی ولی فاصلت با این دنیای بیرون که هم خرس هم روبا هم گرگم همه چی داره فقط یه دونه برزنت زرده. میدونی یعنی چی؟ الان مثلا این پارش هم یه چه اتفاقی میفته. الان یه خود اینجا بالا سرت پارش هر کلت بکشه تو رو ببره. من اینجا دوربین رو برمی دارم میگم بچه ها این آخرین ویدیو ما بود ویدیو سوروایول بیدیم. آخه مرد حسابی قیافت به سوروایول میباره. تو بخوای بقا کنی بگاه میدی. چرا میای؟ داداش این دیگه چیه؟ این مادر چیه؟ بابا مادر باز میره بیاد نگاه.
هوا چطوره؟ هوا چطوره داشت؟ هوا عجیب زیباست. مثلا خوش به حال اونی که اینجا خونه داره خدا. صبح ساعت فکرم 4 و سینا میشه. کاری ندارم این ساعت اگه بیدار شی با این صدای پرنده ها تو خیلی ناموسن لذت ببری از زندگی. بچه ها صبح شده و یه تصمیم گرفتیم که قهوه بزنیم. امیر در حال قهوه درست کردن. ویورره خدا وکیلی. شد نتیجه ناموسن خوب شاید شد. باورتون نشه ولی این شلمغز یه غذای خوب درست کرد. واقعا عالی شده حاجی. اول فضی من خودم دارم میخورم پشمام ریخته. حالا درشو چرا داری میذاری؟ نون در بیارم خونک نشدی تو موقع. با مغزت کار نمی‌کنی که. بابا خفه شو بذار ببینیم غذا رو. داش بزن. آقا ما داریم میریم وسط دل جنگل، هم دنبال آب بگردیم هم ببینیم اطرافمون چه خبره و هر موجود زنده‌ای ببینیم یا باید فرار کنیم یا باید جرش بدیم. حمله. بیاد امیر گوجه سبز بخور. داش هنو همشون نرسیده است. برشد بیا. یعنی این الان یه چالشه که ما میخوایم دنبال آب بگردیم تو جنگل، ولی تو حساب کن یه روزی آدما مجبور بودن آبشون رو اینجوری تامین کنن، تمام آبی که نیاز دارن. بیا دارم میمیرم، عرقتون هشم شدید. داداش این آبه باید تقریبا اینجا باشه، چون ببین آب داره میاد از اینجا، ولی اون بریم بالا ببینیم از کجا منبعش. اینجا الان شدیدتره. خوبه.
اصلا خوردنی آبش. بریم بالا ببینیم چجوریه وضعیت. آب زیرزمینیه دیگه. آبهای زیرزمینی. بکنم رسیدیم. حاجی دیگه جر خوردم. ناموسن. آره رسیدیم. اوه. بیا. اوه. اش پر کن. مرکن که برو باید کن. الان تصفیهش کنیم. خب سه الان داریم چه غلطی میکنیم؟ ما الان باید آب رو تصفیه کنیم. خب به چه صورتی؟ به چه صورتی؟ الان این سنگا رو میریزیم توش. خب بگو فوق. بعد این آبه پر میکنیم. بله. نمیدونیم این آب واقعا تمیزه یا نه. برای درست اینکه می‌فرمایید. مطمئن شیم سنگ پر میکنیم روش. بعد آب رو میریزیم رو همین سنگا، میریزیم تو همین بطری. بگو خب. بله بله. بعد اینکه ریختیم پشمام. شروع میکنیم آب توش میریزیم. اوکی سنگا رو که ریختنی بعدش آب توش میریزیم. بعد میذاریم تا اون گل و اینا صاف شه. از پایین یواش سولاخ میکنیم. اما آب تصفیه بمونه. مطمئنی از این چیزی آره که میگی؟ آقا سنگو جمع کردیم. خب الان باید توش آب پر کنیم. بذاریم یه گوشه تا ته‌نشین شه. آره ته‌نشین شه. بعد از پایین با چاقو بزنیم که ریخته شه تو یکی بطری بتونیم بخوریم. بعد طبق گفته تو الان وقتی زیر بطری رو سوراخ کنیم گلولای میمونه رو سنگ، آب میره توی آره. بطری، آب زلال میشه. الان پرش کنیم. امیدوارم که این اتفاق بیفته. در هر صورت قراره اون آبو بخوریم و نمیدونم مریضی بگیریم. آبی که میخوایم تصفیه کنیم پوست تخمه هست. هرچی میکروب و اینا هست قراره بیاد. امیر الان میدونی چیکار کن؟ این بطری رو باز کن. الان آماده ای؟ بچه ها نتیجه شد این. جدی بخوریم؟ ببین اگه بخوای منطقی حساب کنی 70-80% تمیز کرد، ولی من هنوز یه سری املاح دارم تو آب میبینم. ما که میخوریم، ما دیگه تو این 2 روز هر بلایی سرمون اومد، یعنی از توی غذامون پیچ در اومد تو ویدیو من اگه برید ببینید. ولی میخوریم ببینیم چیه دیگه. داشت چرس. مزه جنگل میده میدونی؟ مزه خاکو. یعنی شاید به خاطر اینه که ما انقدر آبای تصفیه شهری خوردیم. آره مزه ولی قابل خوردنه. اینجوری آره نیست که تقریبا مثلا میشه گفت که شاید حتی اگه چیزش میکردیم میجوشوندیم خیلی بهتر میشد. ولی ممکنه باکتری توی معدتون بیاد. باکتری. بچه‌ها مرسی که تا اینجای ویدیو تماشا کردید. دهنمون سرویس شد به معنی واقعی کلمه. اذیت شدیم واقعا. دهنمون سرویس شد. بچه‌ها لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. دهنمون سر این ویدیو سرویس شد. خیلی دوستتون دارم. تا یه ویدیو دیگه میبینیمتون. فعلا خداحافظ. خداحافظ.